سلام، این نهمین قسمت از پادکست گلبانگ شجریان است. در این قسمت به آلبوم دل مجنون میپردازیم. دست اندرکاران این قسمت: تهیه کننده و نویسنده رامین قدردان، گوینده مرجان مقصودلو، دکلمه اشعار مهتاب امیرخانلو. آلبوم دل مجنون یکی از مجموعه های سگانه تور کنسرت های آمریکا و اروپا بود که همراه با پیام نسیم و سرو چمان در سال 1369 اجرا و در سال 1370 از سوی شرکت دلاواز به طور رسمی منتشر شد. این آلبوم در آوازهای بیات ترک و افشاری اجرا شده است. نوازندگان این آلبوم: اساتید داریوش پیرنیاکان ستار، جمشید اندلیبی نی و مرتضی عیان تنبک. برنامه با تکنوازی کوتاه ستار در گوشه درآمد بیات ترک آغاز می‌گردد. بیات ترک هم یکی از آوازهای دستگاه شور به شمار می‌رود و نوت شاهد آن در درجه سوم گام شور قرار دارد. سپس چهار مضرابی بداهه در بیات ترک نواخته می شود و زمینه برای اجرای ساز و آوازی جانانه مهیا می گردد. ای پیک پی خجسته که داری نشان دوست، با ما مگو به جز سخن دل نشان دوست. حال از دهان دوست شنیدن چه خوش بود، یا از دهان آن که شنید از دهان دوست. ای یار آشنا، علم کاروان کجاست تا سر نهیم بر قدم ساربان دوست؟ دردا و حسرتا که عنانم ز دست رفت، دستم نمی رسد که بگیرم عنان دوست. رنجور عشق دوست چنانم که هر که دید رحمت کند مگر دل نامهربان دوست. گر دوست بنده را بکشد یا بپرورد، تسلیم از آن بنده و فرمان از آن دوست. بی حسرت از جهان نرود هیچ کس به در، الا شهید عشق به تیر از کمان دوست. بعد از تو هیچ در دل سعدی گذر نکرد، وان کیست در جهان که بگیرد
مکان دوست. استاد شجریان با غزلی از سعدی درآمد بیات ترک را آغاز می کنند. ای پیک پی خجسته که داری نشان دوست، ای پیک پی خجسته که داری نشان دوست، با ما مگو به جز سخن دل نشان دوست. چه خوش بود یا از دهان آن که شنید، از دهان دوست. پس از جملات اول و دوم درآمد، گوشه گشایش را می شنود. یار آشنا، یار آشنا، علم کاروان کجاست، کجاست، تا سر نهیم، تا سر نهیم بر قدم ساروان دوست. پس از گشایش نوبت به اجرای گوشه عبال می رسد. درد و حسرتم که نانم ز دست رفت، دستم نمی رسد که بگیرم اینان دور. دستم نمیرسد، نمیرسد که بگیرم اینان دوست. برخی از گوشه‌های بیات ترک با دستگاه ماهور مشترک هستند، مانند گشایش، شکسته، دلکش و فیلی. اکنون پس از عبال آواز وارد گوشه فیلی می شود. رنجورش دوست چنانم که هر که دید رحمت کند، رنجورش دوست چنانم که هر که دید رحمت کند، مگر دل نامهربان دوست. اکنون به اوج آواز نزدیک می شویم و آواز وارد گوشه دلکش می شود. از این گوشه به عنوان مهمترین گوشه دستگاه ماهور یاد می شود که در آواز بیات ترک هم اجرا می گردد.
باشد یا بپرورد تسلیم از آن بنده و فرمان از آن پس از دلکش استا شجریان با اجرای گوشه قرچه وارد دستگاه شور می شوند. گوشه قرچه معمولا متشکل از حرکات رفت و برگشتی بین نوت‌های متوالی در شور وسط است. بی حسرت از جهان نرود هیچ کس بدن الا شهید عشق بی حسرت از جهان نرود هیچ کس بدن شهیدش به تیر از کمان دوزه. پس از قرچه گوشه رضوی را می شنویم. رضوی هم بر درجه چهارم مقام شور تأکید دارد و ملودی آن با آواز ابوعطا دارای شباهت هایی است. تفاوت رضوی و ابوعطا در نحوه گردش ملودی و نوت فرود و سرمشق‌های لحنی آن است. استاد شجریان پس از اجرای گوشه رضوی با همان تبحر مخصوص خود به مبدأ آواز یعنی درآمد بیات ترک فرود می‌آیند. بعد از تو هیچ در دل سعدی گذر نکرد، بعد از تو هیچ در دل سعدی گذر نکرد، گذر نکرد. آن کیست در جهان؟ وان کیست در جهان که بگیرد مکان دوست؟ ای دوست یا آخر. پس از ساز و آواز تصنیف سنما در آواز بیات ترک
اجرا می شود. این تصنیف ساخته ای استاد شجریان بر روی شعری از حضرت مولانا است. سلام جفار ها کن، سنما جفار ها کن، کرمین روا ندارد، کرمین روا ندارد. بنگر به سوی دردی، به سوی دردی، بنگر به سوی دردی، که ز کس دوا ندارد، که ز کس دوا ندارد. ز سبا همی رسیدم، ز سبا همی رسیدم، خبری که می پریدم، ز غمت کنون دل من، ز غمت کنون دل در میانه تصنیف مجدداً گوشه دلکش رو میشنویم و سپس فرود به بیات ترک. همه عمر این جا میندم، همه عمر این جا میندم، نبود از شاد و خورم به حق وفای یاری، که زکس وفا ندارد، که زکس وفا ندارد. به وساق آن شکر لب، آن شکر لب، که ز جان کن گریزم، که ز جان کن گریزم. چو کسی قبا ندارد، چو کسی قبا ندارد، قبا ندارد، پس از چهار مضراب، ساز و آواز و تصنیفی که در آواز بیات ترک شنیدیم، اکنون اجرا وارد مایه افشاری می شود. لحظاتی کوتاه از تکنوازی ستار و سپس اجرای قطعه کردی درد دل از ساخته های استاد داریوش پیرنیاکان. نکته جالب توجه اینجاست که استاد شجریان بر روی همین قطعه ضربی آواز می‌خوانند که تا پیش از آن به این شکل چندان مرسوم نبود. Thank you.
از برآمد و کام از تو بر نمیآید، فغان فغان که بخت من از خواب در نمیآید. پس از درآمد افشاری گوشه جامه دران را می شنویم. سبا به چشم من انداخت خاکی از کوش، که آب زندگیم در نظر نمی آید. پس استاد شجریان گوشه عراق که یکی از مهمترین گوشه های آواز افشاری به شمار می رود را در محدوده بم صدای خود اجرا می کند. مقیم زلف تو شد دل که خوش سادی مقیم زلف تو شد دل که خوش سوادی دید، و از آن غریب باکش خبر نمی آید نمی آید. حال گوشه عراق را در محدوده اوج صدای استاد شجریان می شنوید. گوشه عراق در واقع اوج آواز افشاری به شمار می رود. پس از اجرای قطعه ضربی و آواز، نوبت به اجرای یکی از تصانیف ماندگار استاد شجریان میرسد. تصنیف دل مجنون با آهنگسازی استاد و شعر حضرت مولانا. درد جان خانه کردی، درد جان خانه کردی، درد جان خانه کردی، عاقبت در میانه تصنیف
باز هم گوشه عراق را می شنویم. ای دل مجنون، ای دل مجنون و از مجنون بدتر، مردی مردانه کردی عاقبت، عشق را بی خویش بردی در حرم، عقل را بیگانه کردی عاقبت، شمع عالم بود عقل چارگر، شمع پروانه کردی عاقبت. سپس با گوشه جام دران تصنیف درآمد افشاری باز می گردد. من تو را مشغول می کردم دلا. به نحوه ادای کلمات توجه کنید که چگونه مفهوم آن را منتقل می کند. من تو را مشغول می کردم دلا، یاد آن افسانه کردی عاقبت، یاد آن افسانه کردی عاقبت. حال نوبت به اجرای مثنوی افشاری می رسد که به آن مثنوی پیش هم گفته می شود. حتما آواز معروف این دهان بستی دهانی باز شد را که قبل از دعای ربنا پخش می شد به خاطر دارید. این دهان بستی دهانی باز شد تا خورم اثر یکی از معروفترین نمونه های مثنوی پیچ به شمار می رود. در آلبوم دل مجنون هم این شیوه آواز را با اولین ابیات مثنوی مولانا می شنویم. بشنو از نی چون حکایت می کند از جدا، شکایت میکند. کز نیستان تا مرا ببریدند، از نفیر مرد و زن
نالیده. از نفیر مرد و زن نالیدند. سینه خواهم شرح شرح از فراق، تا بگویم شرح درد اشتیاق، تا بگویم شرح درد اشتیاق. پس از اجرای مثنوی افشاری، استاد شجریان با تسلط بیمانند خود به مایه اولیه، یعنی آواز بیات ترک، باز می گردند. نه حدیث راه پرخون می کنه، حدیث راه پرخون میکنه، قصه های عشق مجنون میکنه، با لب دم ساز خود گر جفتمی همچنه همچنه من گفتنی ها گفتمی داد یارا اکنون به بیات ترک بازگشتیم. پس از این اجرای آرامش بخش، نوبت به اجرای تصنیفی دیگر در آواز بیات ترک میرسد. تصنیف یعنی چه؟ بر روی شعری از حافظ. آهنگ این تصنیف متعلق است به استاد اسماعیل مهرتاش. استاد شجریان این آهنگ را گسترش دادند و در این کنسرت اجرا کردند. ناگهان پرده بنداختی چه ناگهان پرده بنداختی چه مست از خانه برون تاختی چه سبا زلف در دست سبا گوش به فرمان رقیب این همه با همه در ساختی چه شاه خوبانی و مزور گدایان شده این قدر این مرتبه نشناختی چه سبا زلف در دست سبا گوش به فرمان رقیب
این همه با همه در ساختیم که در میانه تصنیف گوشه شکسته رو میشنوی. سخنت رمز دهان گفت کمر سر نمیام سخنت رمز دهان گفت کمر سر نمیام از میان تیغ به ما آختگی یعنی چه از میان تیغ به ما آختگی یعنی چه زلف در دست سما زلف در دست سما گوش به فرمان رقیب این همه با همه در ساختگی یعنی چه. حال نوبت به اجرای آخرین قطعه این آلبوم میرسد، رنگ بیات ترک از استاد داریوش پیرنیاکان. برنامه‌ای که شنیدید ارائه‌ای بود از رسانه گلبانگ شجریان. در این سری از برنامه‌ها سعی می‌کنیم به معرفی دوباره و تحلیل مختصر آثار استاد محمد رضا شجریان بپردازیم. این پادکست سه روز پس از انتشار در پلتفرم ساندکلاد و کست باکس در سایت گلبانگ شجریان به نشانی shajarianfans.ir و سایت بیپ تیونز به نشانی beeptunes.com ارائه می‌گردد. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.